یه کمپرسور SRC رفکوم داریم، در حال تعمیر هستش توی کارگاه. یه چیز جالب نگاه کنیم، تو کمپرسورهای رفکوم سیلندر اسلایدر پوشیده هست، یعنی در پوش کاورش رو که باز میکنی دسترسی پیدا میکنی به پیستون. توی این کمپرسورها ما 3 تا شیر برقی داریم، 25 50 و 75. از این طرف توی مسیرهای روغن 25 و 100 میشه یک مسیر، 50 میبینید وسط سیلندر هست 2 مسیر، آخریش 75 انتهای سیلندر هستش 3 مسیر، و 100 هم که یک سره پیستون تا انتها حرکت میکنه، در صورت نیاز 25 بایپاس میکنه.